درود بر شما. این قسمت میخوایم به مفهوم وب 3 گیمفای تسکفای میخوایم نگاه بندازیم که اول از همه متوجه بشیم چرا این سیستم ساخته شده و بعد برای افزایش سرمایه خودمون چه کارهایی میتونیم انجام بدیم. اول از همه دوست داشتم این مقاله رو با هم دیگه نگاه بندازیم که نسبت به بقیه مقاله ها در مورد وب 3 خیلی قابل درکتر و روانتر بودش. بعد اینجا یه چیز خیلی جالبی دیدم، اینه که معنیش اینجوری میشه: دلیل اصلی افراد زیادی برای طراحی مجدد اینترنت فعال هستن اینه که اکثر پلتفرم ها مصرف اینترنت امروزی تعداد انگشت شماری هستن که از داده ها تولید شده توسط کاربران سود میبرن. وب 3 راه جدیدی برای استفاده اینترنت اساسگذاری شده که بدون استفاده از حریم خصوصی و داده ارزشمند شخصی پیش میره. برای فهم بهتر وب 3 نیاز داریم دو بخش رو یاد بگیریم. اول از همه وب 1 هستش که وب 1 چیه؟ وب 1 فاز اول اینترنت که میتونه با نحوه تعامل اولیه کاربرا با وب مشخص بشه که اکثر کاربرها در اولین تکرار وب مصرف کننده و منفعل محتوا بودن. یعنی وب 1 درباره خواندن بوده، نه نوشتن. بعدش بریم سراغ وب 2. وب 2 مرحله بعدی اینترنته که همه چیز درباره تعامل کاربراه. توی این ماژور کاربرا بیشتر محتوا رو در پلتفرم‌هایی مثل یوتیوب، فیسبوک یا ایکس ایجاد کردن که اینترنت بیشتر اجتماعی و مشارکتی بشه. اما بهایی داره. این بها کاربران برای مشارکت تو اینترنت با ایجاد محتوا، اطلاعات و داده‌های شخصی در اختیار این شرکت‌ها تو این پلتفرم‌ها میتونن شرکت کنن. حالا بریم معنی وب 3 رو بفهمیم. این مرحله بعدی اینترنته که هنوز در حال ساخت هستش، برای همین تعریف دقیق و مشخصی نداره. اما تعریف کلی که الان میتونیم با اون آشنا بشیم اینه که به طور کلی این اینترنت توسط شرکت‌های غیر متمرکز مانند بیت کوین و اتریوم در دسترس قرار داره که نوآوری کلیدی این شبکه‌ها باعث ایجاد پلتفرم‌هایی شده که هیچ نهاد واحدی اون رو کنترل نمی‌کنه، که با این حال قابل اعتماد هستند. به این دلیل که هر کاربر و اپراتور از مجموعه قوانین سخت کدگذاری شده به عنوان پروتکل‌های اجماع شناخته شدن. نوآوری دیگه اینه که این شبکه‌ها اجازه میدن که ارزش یا پول بین حساب‌ها جابجا بشه که دو کلید اصلی ما متوجه شدیم: یک، تمرکز زدایی; دو، پول اینترنتی. حالا بریم مزیت اصلی وب 3 چیه. یه نگاه اولیه دوباره به وب 2 بندازیم که این سیستم باعث میشه که اطلاعات شخصی توسط شرکت‌های بزرگ جمع بشه که بعدش به تبلیغ کنندگان فروخته بشه یا حتی اون زیر توسط هکرها به سرقت میره. اما با وب 3 این چالش رو نداریم، چون با شبکه‌های غیر متمرکز سر به کار داریم که باعث میشه هیچ نهادی اون رو کنترل نکنه که بالای شبکه ساخته شده باز باشه. حالا ما اینجا یه چیزی داریم به اسم دی اپ. دی اپ برنامه‌های غیر متمرکز باز هستند در وب غیر متمرکز. یعنی هیچ طرفی نمیتواند داده ها را کنترل یا دسترسی رو محدود کنه، که هر کسی میتونه بدون اجازه یه شرکت مرکزی برنامه مختلفی درست کنه و ارتباط برقرار کنه. اینجا به یه سری سایت ها سر بزنیم که ما میتونیم توی این سایت ها وب 3 خودمون رو درست کنیم، یعنی وب خودمون رو در پارت سوم وب درست کنیم که این یکی از سایت های مادر هستش که میتونیم کلی اطلاعات از توش در بیاریم، پروژه ها هم آشنا بشیم. از طرف دیگه یه نفر شاید بخوادش که دیولپر کار کنه، یعنی توی دی اپ با پروژه ها کار کنه. اول از همه میتونیم بیایم اینجا یاد بگیریم. بعد اینکه یاد گرفتیم میتونیم ساخت ها رو انجام بدیم یا توکن سازی، یا تو این سایت میتونیم به یه سری ابزار برسیم که اینجا کارهای مختلفی مثل نوشتن سمارت کانترکت یعنی قراردادهای هوشمند یا ساخت برنامه یا ابزارهای کمکی. این یکی از سایت های مادر هستش که میتونیم روش کار کنیم و درآمد خیلی خوبی هم داشته باشیم و از این ورم با بقیه کامیونیتی میتونیم ارتباط برقرار کنیم. بریم سایت بعدی که دی اپ هستش، دی اپ رادار. این سایت برنامه‌های غیر متمرکز رو معرفی میکنه. تو اینجا میتونیم توی وب 3 بچرخیم، یا اگر اهل بازی هستیم میتونیم دنبال بازی‌ها باشیم. اگر دیفای، NFT یا چین ها رو میخوایم میتونیم اینجا پیدا کنیم، و حتی اگر اهل ایردراپ هستیم فقط میتونیم ایردراپ انجام بدیم، میتونیم اینجا پیدا کنیم. اینجا من ایردراپ ها رو باز کردم. ما کلی نوع‌های مختلفی ایردراپ داریم. اول از همین که باید ایردراپ ها یاد بگیریم که اصلا چجوری هستن، درباره استکینگ، درباره دیفای، درباره چیه. که یکی از سایت های محبوب خود من اوربیتر هستش. اوربیتر یه دونه سایت برج هستش که از چین های مختلف میتونه جابجا کنه توکن شما رو، و اینجا شما میتونین موج ایردراپ رو متوجه بشین
که الان مثلا این در فصل سوم داره اجرا میشه و میزان سختیش و چه تعداد اکشن باید انجام بدین و تعداد شرکت کننده چه مقدار هست رو میتونین ببینید. حالا توی اینجا ما ریوارد های مختلف دیگه هم داریم که اینو حالا دوباره براش باید یه ویدیو بذارم که اصلا ریواردها رو چجوری بگیریم بهتره. الان مثلا من اینجا اوربیتر رو باز کردم، میایم اینجا اکشن هاش یه کارهایی که باید انجام بدیم و میخونیم. البته باید توضیحات دربارش هم بخونیم و میزان ترانزکشن ها جابجایی پول هم باید نگاه بندازیم. این نظر شخصیمه. حالا بریم سر گیم فای. اول از همه اینکه گیم فای چطور کار میکنه. عناصر مالی غیر متمرکز رو با بازی‌های آنلاین ترکیب میکنه که بازی‌ها مبتنی بر بلاکچین رو ارائه میده که این سیستم فرصتی برای کسب توکن یا NFT هستش که اینجا میتونیم نگاه بندازیم که چطور میتونیم بهشون جوین بشیم، یا اینکه این بخش مهمی هستش که توی NFT مارکت یا دیمیشن رو توضیح میدم. سوشیال فای به زودی میادش، یا ایدو اینو. بریم درباره ایدو یه توضیح مختصری بهتون بدم. ایدو دسترسی به وایندو تاکشنای گیم فای هستش و بقیه توکن های سطح بالا و پروژه NFT در اختیار ما هستش که ما میتونیم اینجا بازی که به سبک خودمون دوست داریم رو پیدا کنیم که اونی که تگ گیم فای خورده برای بازیه، سوشیال هم که میدونیم برای اجتماع، دیفای یک نوع سرمایه گذاریه. حالا بریم سراغ اینو مقصدی برای تجارت و مدیریت دارایی دیجیتال برای کاربرا هستش. توی این پلتفرم میتونیم ما پولهای مختلف رو پیدا کنیم که بتونیم به یه سری ریواردهای مختلف برسیم. چیز مهم دیگه اینجا گیم هاب هست که گیم هاب منبع بازی قشنگ که میتونیم توکنی که ارائه میدن رو ببینیم توی 24 ساعت چه ریسی داشته، چه درصدی جابجا شده، و اگر اهل متاورس هستین حتی ماینری اینجا میتونید پیداش کنید و تعداد روز و هفته رو میتونید اینجا عوض کنید. یه سر به پایینش هم بزنیم. اینجا هم بازی‌های لایو یا اکتیو هستش. اینم تعداد بازیکن‌های توی 24 ساعت رو نشون میده. این ورم NFT های فعال رو میتونیم ببینیم و بازی‌ها برای ما. البته اینا رو پیشنهاد به من داده، حالا باید برای شما شروع کنین یه دیتای دیگه بهتون بده. و اینجا میتونین بازی انتخاب کنین، نوع توکن، NFT و سوشیال هیلز، و میتونین اینجا سرمایه گذاری کنید که نسبت به اطلاعاتی که اینجا گذاشته میتونین توش فعالیت هم بکنید. بعد اینورم دریافتی ها هستش که پروژه های فعال رو میتونین اینجا هم پیدا کنید. بریم حالا یه مفهوم مهم دیگه به اسم تسکیفای رو بهتون معرفی کنم. به آینده کاری خوش اومدید. این پروتکل پیشگام فریلنسرینگ و حرفه ها هستش که با نوآوری بلاکچین اقدام شده که بیان شگفتی آنچینا است و چگونگی حضور آنلاین شما را با زبانی که همه صحبت میکنن ارزیابی میکنن. و یکی از مزیت‌های خیلی خوبه این پروتکل چیه؟ اینه که ملیت اصلا براشون مهم نیست. فقط شما میتونید با یک آدرس ولت و نام کاربری و بدون نیاز احراز هویت خودتون بسازید. و چیز دیگه که جالبه برام، سابقه شغلی، احراز هویت، مهارت‌ها، همه این اطلاعات تو این پروتکل کاملا ممنوع هستش. حالا چطور پیدا کنید؟ یکی از سایت‌هایی که من میشناسم و توش چند تا تسک قبلا انجام دادم، دیمیشن هستش. دیمیشن شما میتونید به کامیونیتیشون اضافه بشین، یا تو تیم باشین، یا توی ایونت ها فعالیت کنین، یا فقط میشن ها رو انجام بدین، یا فقط بیاین بازی کنید، یا اگر میخواین تسکی انجام بدین اینجا میتونین بریم بچرخین، تسکی که نیاز داره رو پیدا کنید و پولی که دوست دارین رو نسبت به، حالا اگر دوست دارین USDT باشه، تتر باشه، یا اینکه به یه توکنی باشه، که این یک دنیایی هستش که میتونه به سرمایه شما اضافه کنه. بهتون پیشنهاد میکنم حتما به این سایت سر بزنید. هر سوالی داشتین من در خدمتتونم. تو کامنت ها لایک و سابسکرایب کنید ممنونتون میشم. شب روزتون بخیر.